دوستان و همراهان عزیز فیل انگلیش 20 درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار عالی باشه بچه ها. من فاطمه کهانی هستم، مدرس بین المللی زبان انگلیسی و امروز بچه ها قرار هستش که در درس 73 از کتاب امریکن انگلیش فایل 1 ویرایش 3 بچه ها تمرکزمون بر روی مهارت ریدینگ باشه. الان بچه رسیدیم به یونیت 7 پارت سی که با عنوان هپی نیو ایر که علامت سوال گذاشته، یه مقدار مفهوم رو دو پهلو کرده و من الان براتون توضیح میدم که چرا. خب بچه ببینید هپی نیو ایر یک اصطلاحی هست که یعنی سال نو مبارک که معمولا با اکسکلمیشن مارک این را نشون میدن در نوشتار که نشون بده که اون معنای سال نو مبارک رو برسونه. خب حالا اینجا اومده با علامت سوال نشون داده بچه ها، این مفهوم رو دو پهلو کرده. با توجه به این متن‌هایی که حالا شما خواهید خوند در این در پارت 7C متوجه میشین که حالا این نیو ایر ممکنه برای همه هپی نباشه، یعنی سری اتفاقاتی ممکنه بیفته که حالا اون سال نو براشون یک شب هپی نباشه. اوکی، به همین دلیل این علامت سوال رو گذاشته. البته شما میتونید حالا تعبیر یا تفسیر دیگه اگه دارید حتما به من توی قسمت کامنت ها بگین. مرسی. خب بریم بچه پارت 1. قبل از اینکه شروع کنیم به کار کردن ریدینگ بچه ها، جلسه پیش تمرینی بهتون دادم که قرار شد شما متن‌ها رو در واقع پیشخوانی بکنید، واژگان جدید رو هایلایت بکنید و بعد وارد دفتر وکابیولاریتون بکنید. پیش‌فرض من این هستش که شما یک آمادگی در مورد این متن‌ها دارید و این جلسه به همین خاطر من دیگه متن‌ها رو بچه‌ها ترجمه نمی‌کنم، فقط سعی می‌کنم روخونیش رو آروم آروم انجام بدم که شما بتونید همزمان با من خط ببرید. همین دیگه. اوکی. خب Part A بچه چی گفته؟ When is New Year's Eve? Is it an important celebration in your country? خب شب سال نو گفته کی هست؟ بچه ببینید 31 دسامبر وقتی تموم میشه و ساعت 12 نیمه شب میشه که در واقع آغاز اول ژانویه هست، همون ساعت 12 شب لحظه تحویل سال میلادی هست که معمولا جشن ها از ساعت پایانی 31 دسامبر دیگه شروع میشه تا ساعت اولیه جنوری 1 دیگه این جشن ها حالا ادامه داره، اون مراسمات خاصشون. حالا گفته is it an important celebration in your country? Yes, it is important in my country for Christian people in my yes, it is important for Christian people in my country. حالا من با توجه به کانتری خودم گفتم، ممکنه بعضی از دوستان در کشورهایی باشن که اکثریت شب سال نو میلادی رو در واقع جشن میگیرن. خب در قسمت B بچه read 3 stories who had a great evening, an okay evening و a terrible evening. خب این بر اساس این 3 تا تکست بچه ها ما بایستی بفهمیم کدوم یکی از این بچه ها great evening داشتن، okay evening داشتن و terrible evening. پارت C رو بعد میام براتون توضیح میدم. خب بریم سراغ تکست هامون. خب New Year's Eve, want to remember or want to forget. میگه حالا این شب سال نو یک شبیه که به خاطرتون میمونه، یعنی به یاد موندنیه براتون، یا یه چیزی که باید فراموشش کنیم. خب مینم این بزرگش کنم. This was last year and I went to a hotel with some friends. It had a restaurant on the top floor and that's where the party was. We got there at about 11. اینجا نقطه گذاشته بچه. We got there at about 11. About half an hour before midnight, I realized I didn't have my phone. It was in my car. کم دیگه بزرگش کنم. So, I took the elevator down to the parking lot.
I found my phone and then I got back into the elevator. I was the only person in it. But then, between the third and fourth floors, the elevator stopped completely and I couldn't get out. I pressed the button and asked for help, but the guy said there was an electrical problem and I needed to wait. Then, a few minutes later, I could hear people outside celebrating. It was awful. I didn't get out until almost 1 in the morning. And on the top of it all, my friends didn't realize that I wasn't there. اینجا بچه واژه عبارت پایانی رو من براتون بگم که حالا گذشته از همه این چیزها که اون اتفاقاتی که برش افتاده توی آسانسور مونده و اینا، دوستانش نفهمیدن که مینا در جمعشون نبوده. خب به همین دلیل یک terrible New Year Eve داشته. New Year's Eve. خب Jenny, I had a fantastic New Year's Eve in Iceland in 2013. First این بخش بچه یه مقدار ریز هست، من میخوام همزمان شما تکست رو داشته باشید. خب First we went to a really expensive restaurant for dinner. It was early, about 6, because that's when people have dinner in Iceland. I wore a fantastic dress, but after dinner we got a taxi back to the hotel and I put on boots and a warm jacket. Then we went out and watched the amazing fireworks. Suddenly, at about 10, everyone went home to watch TV. There is this famous TV show they always watch on New Year's Eve. It was really strange. The streets were empty for a little bit. But then, just before midnight, people came out again and danced and sang till about 5 in the morning. It was incredible. و تکست آخر, the final text. Andy, I'm a DJ. بچه میدونید که DJ اکرونیم دو تا واژه دیسک جوکی هست, okay? And this happened to me a few years ago. It was my first time at a New Year's Eve party and I planned all the music really carefully. I knew exactly which tracks I was going to play. The first part of the night was fine, but just when I thought it was time to start the countdown to midnight, I saw that people were all at the bar, not on the dance floor, and the TVs were on. On the screens I could see fireworks. I looked at my watch and I realized it was about 2 minutes slow. I felt really stupid. I bought a new watch the next day. خب سریع بریم بچه سراغ تمرین ها. خب great evening بچه جنی بود. okay evening Andy. terrible evening مینا. حالا در قسمت سی بچه بایستی این عبارت ها رو که میخونیم بفهمیم مربوط به کدوم یکی از این اشخاص بوده. خب was outside at midnight. Jenny didn't know exactly when midnight was. Andy was alone at midnight. Mina was at work at midnight. Andy heard the celebration but didn't see them. Mina. Number 6 was surprised by something people did. اینم در مورد جنی بود. حالا بچه تمرینی که من میخوام برای جلسه بعد بهتون بدم پارت دی هست. How do people celebrate New Year's Eve in your country؟ حالا هر نوع بچه جشن سال نوی شما دارید در کشورتون، Persian New Year، AD New Year یا Chinese New Year، هر مدل که سال نو رو جشن میگیرید در موردش توضیح میدید در حد یک پاراگراف و پاراگرافتون بچه دیگه حداقل 50 کلمه باشه، دیگه خیلی هم کوتاه نباشه و بنویسید که Do you think most people enjoy it? Why or why not? اینو توضیح میدین. ببخشید بچه. خب اینم از این. تا جلسه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم بچه. Have a very great time.